اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. در منی استرالیا فیملی ایشوز و فیملی پرابلمز بسیار زیاد است و جنگ و جدل ها و خدای نخواسته که در دیورس میرسه بعضی از فیملیز فیکترز شی و ریزنز شی یا اسباب و عوامل شی هم مختلف است. بعض اوقات فاینانشل فیکترز مداخلت در این سر ریزنشی است، بعض اوقات جوینت فیملی هست و بعض اوقات ریزه چیزها که اصلا اهمیت نداره و باید ایگنور شونه و قبال، لیکن خب برحال افسوس که اونها هم ریزن و سبب میشه که بعضی از زنها که شوهرهای خود جنگ مونه یا شوهرها که زنهای خود در جنگ و جدل میرسه و خدای نخواسته در دیورس میرسه، در طلاق میرسه. در منی استرالیا یکی از چیزهایی که ما ابزرو کردم و گفتگوهایی که شده که بعضی از فیملیز و غیره و خود ما ابزرو کردم او مسئله سنترلینگ است. مسئله سنترلینگ که میخوایم قبل از اینکه این مسئله را بیان کنم این نکته را باید طرفش توجه کنه مردها که نان و نفقه و اخراجات برای شما واجب است که او را شما باید در گردن خو بگیرین یا در ذمه خو بگیرین. اینی ریسپانسیبیلیتی شما هست، مردها هست. پوشاک شی بگر، از خوراک شی بگر، از نان چی بگر، از جای چی بگر، تمام در گردن شما هست. واجب است که یک زنی که عرصی کد و در خانه خو آوردی او را دیگه از بعد اخراجات چی در گردن است هست. لذا تو هیچ گونه حق نداری که اخراجات زن خو را از شانه خالی کنی و همینطور هیچ گونه حق نداری که پیسه زن را و پیسه زن خو را که ازر رای که هم از ایرس هم ده، از میراث هم ده، یا خصوصا ده اینجا که گورنمنت زنها را پیسه میدن مطابق همون که اولادها را اونا تیک کیر مونن یا ایگو از علت دیگه که سنترلینگ ملاو موشه ای پیسه خود زن است و مردها برای پیسه یزی سنترلینگ حق نداره که او فورس کنه که تو در اخراجات خانه شریک شو یا کرایه خانه را بدی یا اخراجات اولادها را بدی. هیچ گونه مسئله حق نداره و همینطور پیسه سنترلینگ اولادها که مایا او برای حق اولادها هست. اگر گورنمنت شما اجازت میده زن شوهر را که برای اولاد مطابق ضروریات چی و مصلحت های اولاد های خو گورنمنت این قانون اجازت میده و شما باید یک اندرستندینگ داشته باشین و یک تفاهم یا یک هماهنگی، یک صلاح و مشوره کده برای اولاد خو خرج میتونین. و الا اگر مثلا اورم در او صورتی که شما مثلا مالی حالت شما فاینانشل حالت شما بسیار سخت است او را شما میتونید که خرج کنین. و الا اگر اخراجات خانه پورا میشه و فضل خدایی که مثلا کاروبار شما خوب است او پیسه از اولادهای شما است او را حق ندارین که او را خرج کنین. و اخلاقا البته یک نکته دیگه بگم، اخلاقا مرد میتونه بگه زن را از لحاظ اخلاق و از لحاظ محبت ایثار قربانی که و اخراجات خانه کم است دیگه تو که از ما کم کمک کنو که تاکه ما کاروبار ما وسیع شونه یا کاروبار ما کم ذره برکت نش پیدا شونه بس ما پیسه تو را پس میدم. لذا از زنی من مردها باید توجه کنه که از خاطر سنترلینگ زن و از خاطر پیسه زن و فورس نمیتونه و خانه خور جنگ و جدل تبدیل نکنه. حق نداره که خانه خور مشکل ایجاد کنه. امیدوارم که مسئله شرعی را فهمیده باشین و در این مسئله که حق و حقوق که ما در میگم رایتس یک دیگر که در میگم از اینکه در بالاتر اخلاق است. اگر زن
میگن که شوی شدیست چی تنگ است و مشکلات داره. خب این هم خانه‌شی است، خانه شوهر چی خانه خود حساب میشه، میتونه کمک کنه، میتونه هلپ کنه شوی خوره تا از او فاینانشل پرابلمی که ایجاد شده یا اینا رو دامنگیر شده از اون شوهرش خود بور بیتنه. البته گفتم شوهر یا هسبند نمیتونه غلط فایده اٹھاو کنه از این پیسه و از او باید بگه که ما نمیدم. اگر زن بخشید خوب بخشید، لیکن اگر تمپریری طور پر داد و شوی زوبات مرد کاروبارش خوب اسی شد، خوب برکت پیدا کرد، میتونه ای را پس حق زن خورا دوباره بیده. پروردگار عالم یک زندگی خوش نصیب شما کنه و جوانها کنه تا د دیورس و د جنگ و جدل نرسین. ریزه ریزه کلیپا جور منم شما مورد من یوتیوب فالو کنین، مختلف فیکترز را، مختلف راه حل ها را سالف چطور میشه ما اونا را نکات را پانچ بیان من اونا را نوٹ کن تا از جنگ و جدل ها برشونین. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.